اومدیم مزرعه کادیلاک. جای دوستان خالی برای بچه آمریکایی سوار. البته فکر میکنم که هنوز بخشی از ماشینا باشه، همش نیست. یه دونه بنزم اینجا قایم شده، ترسیده. میدونم قراره تا اون ته ماشین چیده بشه، ولی خب باز 30-40 تایش هنوز اونجاست. سیگار سفید اورژینال. تمام فابریک. به به. هم که کانتیننتال علیه السلام. شیک فوق العاده نو دست نخورده.